بچه‌ها بالاخره من باهوش شدم. ای آقا علی تبریک میگیم. پرام ولی آروم باش. یه جور رفتار می‌کنی به تو زایدی. چه بیزوق. آقا اجازه چطوری بچه دار شدی؟ لک لکو واسم آورد. آقا اجازه مگه زنه چشم بود رفتی لک لک کرد. هی آقا اجازه پسری یا دختره؟ دختر پرام جان فقط مشکلی که داره نمیخوابه. همش گریه میکنه. آقا اجازه ما بگیم چیکار کنید که دیگه گریه نکنه؟ همین کلاس رو خونت برگزارش کن. هم زنت میخوابه هم بچه. کافیه. تکالیفتون بذار جلوتون ببینم. آقا اجازه ما تکالیفو ننوشتیم چون بابا بزرگمون فوت کرده. خدا بیامرزه پدر بزرگتون. خدا رفتگانتون بیامرزه. زنگ کلاس خورد بچه. فرمون ببینم. سلام من مدرسه تمام شد اومدم خونه. تو چی شده؟ بابا بزرگ فوت کرده.